سلام به همگی دوستان، امیدوارم حالتون عالی باشه. امروز اومدم به مجتمع نیکامال واقع در فلک اول گوهردشت کرج. این مجتمع شیک و زیبا در سال 1395 افتتاح شده و بلندترین برج در استان البرز محسوب میشه. 24 طبقه هست که 6 طبقه اون تجاری هستش. 160 واحد تجاری و مغازه در اون هستش که یکی از شیکترین پاساژها در استان البرز محسوب میشه. با من همراه باشید تا یه قدمی توی این پاساژ بزنیم. از اینکه منو لایک میکنید، کامنت برام میذارید، سپاسگزارم. اگر جای خاصی مد نظرتون هست که من برم و از اونجا برای شما ویدیو بگیرم، ممنون میشم برای من کامنت کنید. با من همراه باشید.